طبیعت بکر سیدشت، خانواده ها جمعن. خب سلام از خانم، اجازه هست فیلمی بگیرم؟ خوب هستید؟ حاج خانم چی داری درست میکنی؟ سرجم ما امروز طبیعت هم شامل صحت پرورده شد. آهای دست شما درد نکنه. چطوری درست میکنی؟ مواد تشکیل دهندش چیه؟ اولش میسابیم، خب بعدا سیر میسابیم، بله. بعدا چوچاق با خالیواش. چوچاق چیه؟ چوچاق سبزی محلیه؟ خب بعدا قاطی میکنیم با هم دیگه. قاطی میکنید. بعد چند وقت باید بمونه بندگی بگیره؟ همون ساعت میتونیم بکنیم، همون لحظه میتونید استفاده کنیم. بعد چه خوب چه تمیز. پیج عزیز جونم فالو کنید، پیج ایشونه. چه لباس محلی خوشگلی. حاج خانم شما واسه کجا هستید؟ مال آنبالو. آنبالویی هستید شما؟ شما کردی؟ بله. مال رشتم. اینجا آنبالویه، شما اهل رشتید. اینجا جزء آنبالو حساب میشه، سیدشت. این دوستانمون سخت در تلاشند. آقا خسته نباش. چی شد؟ نفست گرفت؟ سنی از اون گذشته دیگه آقا. ایشون مثل که بازیکن تکنیکیشون هستن. ویمبلدون. اون آقا معلوم نیست تردسته، بدمنتون بازه، داره به من پاس میده. خوبی شما خوبی. شما نظری داری؟ شما نظری دارید؟ سیدشت و اون حاج خانومی که داره اونجا غذا درست میکنه. تبلیغات انجام میدن. بله. ما که نشستیم چای میخوریم. نوش جونتون. اجازه است؟ بله. در حال جای خوبیه، خوش میگذره. دور هم بودن. یعنی پیشنهاد میکنی کسای دیگه هم بیان اینجا؟ بله 100%. اینم آتیش شماست درسته؟ خودم هم نشون نداده بودم که الان خودم هم گرفتم براتون. آقا ما هم بازی میدید؟ نه. نه. وای. داغانی بره.